سلام به همگی، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم با هم این کباب کوبیده خوشمزه و خوش عطر و طعم رو درست کنیم. این کباب بی‌نظیر رو میتونید بدون زغال و منقل داخل تابه بپزید و از خوردنش لذت ببرید. بریم با هم ببینیم. موادی که لازم داریم شامل گوشت چرخ کرده 600 گرم، پیاز متوسط 3 عدد، کره که دلخواه هست و میتونیم حذفش کنیم، زعفران غلیظ دم کرده، فلفل سیاه 1/3 قاشق چایخوری، نمک حدود 2 قاشق چایخوری. من برای گوشت چرخ کرده از مخلوط گوسفندی و گوساله استفاده کردم. برای شروع 3 تا پیاز متوسط رو رنده می کنیم. بهتره برای رنده کردن پیاز از رنده خیلی ریز استفاده نکنیم و پیاز رو پوره نکنیم. من از رنده درشت‌تر استفاده کردم چون پیاز باعث میشه کباب خیلی سفت و خشک نشه. 3 تا پیاز رو که رنده کردیم میریزیمش داخل صافی و آب پیاز رو میگیریم. البته حدود 80% آب پیاز رو میگیریم که کبابمون بافت نرمتر و آبدارتری داشته باشه. دوستان عزیزم، اگر تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، خوشحال میشم کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم فعال کنید تا از آموزش‌های جدید مطلع بشید. از حمایت همیشگی شما عزیزان ممنونم. حالا پیازی رو که آب گرفتیم به گوشت اضافه می کنیم و با گوشت مخلوط می کنیم و ورز میدیم. یه مقدار که پیاز رو با گوشت مخلوط کردیم با دست شروع می کنیم به ورز دادن. البته قبل از این مرحله باید دستمون رو خوب شسته باشیم. یه مقدار که گوشت رو با پیاز ورز دادیم بهش نمک و فلفل هم اضافه می کنیم. حدود 1 قاشق مرباخوری هم زعفرون غلیظ دم کرده اضافه می کنیم. بهتره از زعفرون بیشتری استفاده نکنیم چون باعث میشه کباب راحت فرم نگیره و وابره. الان قاشق من سرپر شد، همه رو اضافه نمی کنم. البته اضافه کردن زعفرون اختیاریه و میتونید حذفش کنید. حالا گوشت رو خوب ورز میدیم تا موادمون با هم مخلوط بشن و مایه کبابمون کاملا یک دست بشه و توش یک حالت چسبندگی پیدا کنه. بهتره تا زمانی که گوشت حالت یک دست و چسبنده نگرفته ورزش بدیم. گوشت رو که خوب ورز دادیم و کاملا یک دست و چسبنده شد، روشو میپوشونیم و حدود 45 دقیقه میذاریمش داخل یخچال تا هم سرد بشه و همین که طعم مواد به خورد هم بره. بعد از حدود 45 دقیقه از یخچال خارجش میکنیم و یه ظرف آب گرم هم میذاریم کنار دستمون که برای خیس کردن دستمون ازش استفاده کنیم تا گوشت به دستمون نچسبه. من میخوام برای درست کردن کباب کوبیده داخل ماهیتابه از این سیخ‌های کوچیک استفاده کنم، ولی اگر شما ندارید میتونید از سیخ چوبی هم استفاده کنید. ببینید گوشت به چه حالتی در اومده. بعد از استراحت خوب خودشو گرفته و نه شله و نه خیلی سفته که بعد از پخت کباب خشک و سفت بشه. یه مقدار از گوشت نسبت به اندازه سیخ برمی داریم و کمی تو دستمون ورزش میدیم تا روش ترک نداشته باشه و کاملا صاف و یک دست بشه تا بعد از پخت کباب ترک نخوره. حالا سیخو از وسط رد میکنیم و بهش فرم میدیم. ببینید اصلا از سیخ نمیریزه و راحت میتونید بهش شکل بدین. اگر توی این مرحله به هر دلیلی مثلا آب پیاز رو به اندازه کافی نگرفته باشید یا زعفرون زیاد ریخته باشید یا دلایل دیگه کباب فرم نگرفت یا از سیخ ریخت، اصلا نگران نباشید. میتونید کمی جوش شیرین بهش اضافه کنید و 15 دقیقه توی یخچال استراحت بدین و بعد بهش فرم بدین. توی این مرحله هر وقت گوشت به دستتون چسبید و لازم بود میتونید دستتون رو خیس کنید. همه کبابا رو به این شکل فرم دادیم. حالا میریم سراغ سرخ کردنشون.
مقداری روغن در تابه میریزیم و اجازه میدیم که داغ بشه. روغن که داغ شد کبابا رو داخل تابه میذاریم و با حرارت متوسط کبابا رو سرخ میکنیم. حرارت رو هم کم نمی کنیم که آب نندازه و خشک و سفت نشه. یه طرفش که سرخ شد برمیگردونیم طرف دوم رو هم سرخ میکنیم. من هر دو طرفش رو با حرارت متوسط رو به بالا سرخ کردم. خیلی سریع آماده میشه و اگر از حرارت متوسط رو به بالا استفاده کنید زیاد آب نمیندازه و اصلا خشک و سفت نمیشه. ببینید چقدر راحت از سیخ جدا میشه. بی‌نظیره. چون از سیخ و حرارت نسبتاً بالا استفاده کردم نسبت به کباب تابه‌ای یه بافت آبدار و نرمتری داره و طعمش فوق‌العاده است. توی این مرحله شما میتونید مقداری کره در تابه ذوب کنید و کبابا رو توی تابه قرار بدین، ولی من ترجیح میدم زیاد چربش نکنم و این کبابای خوشمزه رو بدون قرار دادن در کره سرو کنم. خیلی خوشمزه است. نوش جونتون. ببینید چه بافتی داره و چقدر عالی شده. اصلاً به سیخ نمیچسبه و بافتش فوق‌العاده نرم و آبداره. میتونم بگم از کباب کوبیده رستورانی هم خیلی خوشمزه تره. اینم از بافت داخلش. امیدوارم شما هم این کباب کوبیده خوشمزه رو امتحان کنید و از خوردنش لذت ببرید. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.